بسم الله الرحمن الرحیم. این کیس 997 پارت دوم شوگرن سندروم که عبارت از interstitial lung disease می باشه خدمت مسلکان عزیز خود در داخل افغانستان از طریق وبسایت، فیسبوک، یوتیوب و تلگرام دکتران برای افغانستان تقدیم می نمایم. امیدوار هستم که مورد استفاده و قبولشان قرار گیرد. مسلکان عزیز و گرامی، السلام علیکم. مطالب تدریسی که در این سایت دکتران برای افغانستان خدمت شما تقدیم می گردد از منابع معتبر جهانی گرفته شده و ما از ایشان اظهار امتنان و تشکر می کنیم. اهداف تیم دکتران برای افغانستان عبارت از بلند بردن سویه تعلیمی، تشویق و آشنایی دکتران جوان در داخل افغانستان به استانداردهای جهانی می باشد. از شما توقع داریم که در تکثیر این مطالب در داخل افغانستان با ما همکاری نموده و اجر عظیم را از درگاه خداوند بزرگ کمایی نمایید. به صورت خلاصه، شوگرن سندروم یک مرض مزمن التهابی اوتو ایمیون می باشه که همراه با لمفوسیتیک انفیلتریشن اگزوکرین گلند می باشه. البته اوصاف عمده شوگرن سندروم عبارت از خشکی چشم، خشکی دهن و به دو کلاس عمده تقسیم می گرده. یکی عبارت از پرایمری شوگرن سندروم که 50% واقعات تشکیل می ده و دوم عبارت از سکندری شوگرن سندروم که همراه با کنکتیو تیشو دیزیز یعنی روماتوید ارترایتس، اسکلرودرما و سیستمیک لوپس اریتماتوسیس می باشه. در معاینات لابراتوری شوگرن سندروم انتی SSA و انتی SSB مثبت می باشه. در قسمت رسپیراتوری سیستم و شوگرن سندروم باید گفت که در پرایمری شوگرن سندروم در حدود 25 تا 75% پولمونری انوالومنت می داشته باشه که البته لمفوسیتیک انفیلتریشن نه تنها عقدات اگزوکراین بلکه ایوی و همچنان انترستیشل ریه ها را معوف می سازه که میتونه باعث دیفیوز interstitial lung disease، small airway و tracheobronchial involvement داشته باشه. البته کامبینیشن interstitial lung disease و airway در حدود 50% واقعات دیده شده می باشه. واقعات دیفیوز interstitial lung disease در پرایمری شوگرن سندروم در حدود 25% می باشه. از نقطه نظر کلینیک معمولا این مریضا عسرت‌های تنفسی جدی و سرفه‌های خشک می داشته باشند. در معاینات فیزیکی بایلاترال دیفیوز رالز شنیده میشه. در برانکیال الویولار لواژ نزد این مریضا، لمفوسیتیک الویولایتس در پولمونری فانکشن تست نزد این مریضا، restrictive ventilatory dysfunction همراه با کم شدن DLCO نزد مریضا دیده شده میتونه. در چست اکسری و های ریزولوشن CT اسکن معمولا ریتیکولر نادولر که بیشتر بیزل سگمنت معوف می سازه. از نقطه نظر لانگ بایاپسی که در اکثریت این مریضا ضرور نمی باشه، سپیسیفیک پدن هیستوپاتولوژی نزد مریضا دیده شده میتونه. در قسمت دیفیوز interstitial lung disease باید گفت که پدن مختلفه را از نقطه نظر هیستولوژی نشان میده. اول non-specific interstitial pneumonia یا NSIP در حدود 20 تا 60% واقعات شوگرن و دیفیوز interstitial lung disease تشکیل میده. LIP و یا لمفوسیتیک انترستیشل نمونیا در حدود 15 تا 20%، سوید لمفوما، پرایمری پولمونری لمفوما، کریپتوجنیک ارگانایزینگ نمونیا، UIP و یا یوزوال انترستیشل نمونیا و بالاخره دیفیوز انترستیشل امیلویدوزیس در جمله اشکال مختلفی انترستیشل لانگ دیزیز در مریضای شوگرن سندروم می باشه.
قسمت ایمیجینگ استادی در چست اکسری باید گفت که bilateral interstitial infiltrate mix alveolar و interstitial infiltrate bilateral nodular infiltrate bilateral consolidation در نزد مریضا دیده شده میتونه. در HRCT ground glass appearance irregular reticular opacity airspace consolidation نادولز که قطرش کمتر از 1 سانتی متر می باشه traction bronchiectasis multifocal cyst honeycombing large nodule or masses و همچنان prominent interlobular septal thickening در نزد مریضا دیده شده میتونه. البته در اینجا نان سپیسیفیک انترستیشل نمونیا برای شما نشان میده که most common می باشه. البته لامفوسیتیک انترستیشل انفلتریت به بسیار وضاحت دیده شده میتونه و همچنان در های ریزولوشن سی تی اسکن پچی انترستیشل انفلتریت و گراوند گلاس اپیرنس به بسیار وضاحت دیده شده میتونه. چنان شکل دومش که LIP و یا lymphocytic interstitial pneumonia یاد میگرده diffuse lymphocytic infiltrate around the bronchioles به بسیار وضاحت دیده شده میتونه. همچنان در high resolution CT scan thin wall cyst و ground glass appearance همچنان centrilobular nodule و interlobular thickening septi که سپلورال می باشه به بسیار وضاحت دیده شده میتونه. چنان باید به خاطر داشته باشین مریضای شوگرن و لمفوسیتیک انترستیشل نمونیا مساعد به لمفوما مخصوصا نن اوچکن لمفوما می باشه. البته در نزد این مریضا تقریبا 40 تا 50 بار بیشتر نظر به سایر اشخاص مساعد به شیوع لمفوما و یا نن اوچکن لمفوما می باشند. البته سوید لمفوما که عبارت از نادولر لمفوید هایپرپلیژیا و پولمونری لمفوما که عبارت از دیسکریت پولمونری ماسس در نزد مریضا دیده شده میتونه. چنان امراض مختلفی دیگه امراض ریوی که در نزد مریضا دیده میشه شامل فولیکولر برانکیولایتس، organizing pneumonia, usual interstitial pneumonia، امیلویدوزس می باشه. البته در اینجا HRCT، UIP و یا هانی کومبینگ یک مریض شوگرنه که usual interstitial pneumonia می داشته باشه امرا با traction bronchiectasis به بسیار وضاحت دیده میتونین. همچنان شوگرن سندروم و AOA دیزیز باید به خاطر داشته باشین لارج AOA و small AOA دیزیز نزد مریضا دیده شده میتونه. البته به نام برانکایتس سیکا لمفوسیتیک برانکیولایتس یعنی لمفوسیتیک انفلتریشن اراند برانکیول دیده شده میتونه. در HRCT نزد این مریضا برانکیال تیکنینگ برانکیکتاسیس سنتری لوبولار نادول و موزایک اتنویشن در نزد مریضا دیده شده میتونه. در پولمونری فانکشن تست نزد این مریضا میکس پیکچر یعنی ابسترکتیو و ریستریکتیو پدن دیده شده میتونه که همراه با کم شدن DLCO می باشه. البته باید به خاطر داشته باشین در نزد این مریضا small airway disease همراه با FEF2575 نزد مریضا کمتر می باشه. در پاتولوژی این مریضا فولیکولر برانکیولایتس و لمفوید انفلتریشن دیده شده میتونه. باید به خاطر داشته باشین لارج و سمال ایروی دیزیز در شوگرن سندروم این مریضا همراه با سرفه های خشک مزمن نزد شما مراجعه می نمایند. البته زیرو تریکیا یعنی تریکیای مریض فوق العاده خشک یعنی میوکوز سیکریشن در نزد مریضا فوق العاده پایین می گرده و up to 25% این مریضا اتروفی میوکوس گلند و لمفوپلازموسیتیک انفلتریشن در ایروی مریضا دیده شده میتونه. قسمت تداوی مریضای شوگرن و پولمونری دیزیز مطالعات درست در دست نیست.
مریضایی که اسیمپتوماتیک و یا بدون کدام اعراض و علائم می باشند معمولا این مریضا را ما در کلینیک فالو آپ می نماییم. مریضایی که سیمپتوماتیک می باشند و یا پولمونری فانکشن تستشان وخیم می گرده نزد این مریضا از استراید یعنی اورال پردنیزون 1 میلی گرم پر کیجی پر دی برای 6 ماه تداوی نزدشان ادامه داده شده و بعداً دوز استراید در نزد مریضا تقلیل داده می شود. اگر مریضا مقابل استراید رزیستن و یا استروید تحمل کردن نمیتونه از ادویه امینوسوپرسیفی از تایوپرین، سایکلوفاسفامید و سایکلوسپورین هم استفاده میگردد. البته اخیراً مریضایی که به این تداوی ها جواب نمیگوین از ریتاکسیماب هم استفاده میگردد که نتایج قناعت بخش دارد. البته در ختم از این کیس کوتاه و دلچسب از تمام مسلکان در داخل افغانستان که این کیس ها را امرای ما تعقیب میکنن اظهار امتنان و تشکر میکنیم. باید خاطر نشان کنیم که در این کیس ها یک تعداد زیاد نقاط تدریسی و مرواریدهای در قسمت هیستری فیزیکال اگزامینیشن، معاینات لابراتواری، اکسری و تشخیص تفریقی و تداوی مریضا وجود داره که البته با استفاده از این نقاط شما میتونین حیات یک تعداد زیاد مریضای مردم شریف افغانستان نجات بدین. بناهن شریک ساختن این کیس ها بین تمام پروفشنال طبی اجر عظیم داشته و جیبه هر افغان شریف می باشه. البته یک نکته دیگر هم خدمت شما عرض می کنم که ما این کیس ها را در یک مدت بسیار کم به سرعت زیاد می خواهیم ثبت کنیم و همچنان داخل اینترنت بسازیم. بناهن یک سلسله اشتباهات تکنیکی، ترجموی، افادوی و اسپیلینگ در اینجا وجود داره. ما یقین کامل داریم با بزرگواری که دارین این اشتباهات ما را عفو میکنه. تیم دکتران برای افغانستان افتخار دارند که در پهلوی شریک ساختن موضوعات تعلیمی جدید با نسل جوان در وطن بایوگرافی پیشگامان طبابت در افغانستان را به معرفی میگیرند. ما از فامیل ها و نزدیکان این قهرمانان اصیل افغان خواهشمندیم که سوانح قطاران این بزرگان را با ما شریک سازند تا نسل های بعدی از این افتخارات آگاه گردند.